صفحه 4. ملیت‌ها. جمله‌های زیر را گوش کنید و تکرار کنید. ملیت مساوی است با نام کشور به علاوه ی. او اهل برزیل است. او برزیلی است. او اهل بحرین است. او بحرینی است. او اهل آمریکاست. او آمریکایی است. او اهل ایران است. او ایرانی است. او اهل هند است. او هندی است. صفحه 5. گفتگو. الف. گفتگوی زیر را بشنوید. سلام، حال شما چطوره؟ سلام. ممنون، خوبم. شما اهل کجا هستید؟ ما اهل لبنان هستیم. تو اهل کجا هستی؟ من ایرانی هستم. سلام، صبح شما بخیر. من محمد هستم. من عراقی هستم. من دانشجوی زبان فارسی هستم. سلام، صبح شما